ای که می‌پرسی نشان عشق چیست؟ عشق چیزی جز ظهور مهر نیست. عشق یعنی مشکلی آسان کنی، دردی از درمانده‌ای درمان کنی. در میان این همه غوغا و شر، عشق یعنی کاهش رنج بشر. عشق یعنی گل به جای خار باش، پل به جای این همه دیوار باش. عشق یعنی تشنه‌ای خود نیز اگر واگذاری آب را بر تشنه تر. عشق یعنی دشت گلکاری شده در کویری چشمه‌ای جاری شده. عشق یعنی ترش را شیرین کنی، عشق یعنی نیش را نوشین کنی. هر کجا عشق آید و ساکن شود، هر چه ناممکن بود ممکن شود.